یادتون هست ما یه پستی داشتیم در مورد رزرویشن، در مورد رزرو کردن. حالا امروز میخوایم در ادامه اون پست بهتون بگیم که اگر که شما بخواید توی هتل اتاق رزرو بکنید چجوری بگید که یه اتاق یه تخته میخوام، 2 تخته میخوام و ادامش. What kind of room were you looking for? چه نوع اتاقی میخواید؟ میگید که I'd like a single room. من یه اتاق یه تخته میخوام. single، یه تخته. I'd like a double room. I'd like a double room. It's for my husband and me. Double room یعنی چی؟ یعنی یه اتاقی که یه تخت 2 نفره داره. Double room یه تخت 2 نفره داره. It's for my husband and me. یعنی برای خودم و همسرم میخوام. اینجا دقت بکنید بچه‌ها. For my husband and me. ما توی فارسی میگیم من و همسرم. ولی توی انگلیسی برعکسه. اول باید بگی که حالا my husband, my friend یا هرچی my husband and me. همسرم و من. ولی توی فارسی برعکسه. این نکته هم یادتون باشه. خب حالا شما یه دونه اتاق میخواید که 2 تا تخت مجزا داشته باشه. مثلا برای خودتون و دوستتون میخواید. اینو چجوری میتونیم بگیم؟ I'd like a twin bedded room. Twin bedded. Twin bedded room. Twin bedded room یعنی چی؟ twin که یعنی دوقلو. Twin bedded room یعنی این که یه اتاقی میخوام که 2 تا تخت داشته باشه، 2 تا تخت جدا داشته باشه. پس twin bedded room 2 beds. 2 تا تخت داره، separate 2 تا تخت جدا داره. اوکی؟ triple room. triple room میشه 3 تخته. family room یه اتاق میخوام که خانوادگی باشه، دیگه مهم نیستش تختاش چجوری باشه. یا میگیم سویت که توی فارسی هم داریم دیگه، یه شبیه آپارتمان میمونه که توش مثلا آشپزخونه داره و اتاق خوابای مختلف داره. خب الان دیگه نوبت شماست. زیر همین پست بر من بنویسید که یه اتاق 2 تخته میخوام برای خودم و داداشم. اوکی؟